اینجا روزه ها باید بوی مدینه بده، اونم امشب شوق پرواز بالاتر میزد در تپش های چشم کم سویی آمد از آسمان به دنبالش بیقرار شکست پهلو انگار میدید فاطمه منتظره داره بیقراری در کنار غروب چشمانش سعی طبیب بی‌معناست سالها بیقرار رفتن بود بعد زهرا شکیب بی‌معناست حضرت آیت الله سعیدی منو ببخشید سادات ببخشن شب ضربت خوردن امیرالمؤمنین چرا گفت تو و رب الکعبه چرا راحت شد نشد هرگز از یاد او نخواهد رفت سوره کوثر و در و دیوار هرگز از یاد او نخواهد رفت سوره کوثر و در و دیوار آتش و تازیان و سیلی غنچه پرگار بمیرم بران یا امیرالمؤمنین اما اجازه بدید اینجوری روزه شب 19 ادامه بدم از همین حرم دلاور کربلا امشب شبیه که همه باید بگن امان از دل زینب امان از دل وقتی رسید مقابل در خانه متن تاریخ میگه امیرالمؤمنین صدا زد بذارید خودم برم وارد خانه بشم گفتم و اهل ناله